سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوب و سلامت باشید. امروز میخوام براتون یه بستنی ایرونی زعفرونی خیلی خوشمزه درست کنم. من قبل از اینکه بستنیمو درست بکنم خامش رو درست میکنم. یه بشقاب دارم که با پلاستیک رپ اونو کاورش کردم. یه مقدار هیوی کریم میریزم توش، میذارم توی فریزر که یخ بزنه و بعد که بستنیم آماده شد اینو خامش رو خرد میکنم و داخل بستنیم میریزم. من اینجا 2 ظرف دارم هل و زعفرون که هر دوتا رو من با آب ولرم بهش اضافه میکنم که حل بشه. حالا من هل و زعفرونم رو میذارم کنار و بقیه مواد بستنیمو آماده میکنم. همطور که میبینید من مواد لازم رو اینجا آماده کردم. هیوی کریم، هل آب کرده، گلاب، زعفران آب کرده، شیر و شکر. من اول شیر رو میریزم، بعد شکر میریزم، بعد گلاب میریزم، بعد زعفرون میریزم و بعد هلم از صافی رد میکنم که پوستاش نره توی بستنی. حالا من اینو با میکسر خوب به همش میزنم که شکرش حل بشه. الان شکرش کاملا حل شده و من هیوی کریمشو بهش اضافه میکنم. حالا مجدداً با میکسر من اینو به همش میزنم. چون شکرش کاملا حل شده احتیاج نیست که خیلی به هم بزنم. اوکی، فکر میکنم در همین حد کافیه. حالا من بستنیمو میریزم توی آیسکریم میکر. حدود نیم ساعت تا 40 دقیقه این آماده میشه. روشنش میکنم. من این بستنیمو خاموش کردم و یک کمی زعفرون خرد نشده هم توش میریزم و حالا روشنش میکنم.
الان بستنی من 40 دقیقه است که داره میگرده و آماده شده. الان من اینو میریزم توی ظرف و بعد میذارمش توی فریزر تا اینکه خودشو بگیره. من حالا این هیوی کریمی که گذاشتم توی فریزر به صورت خامه در اومد، من اینو خرد میکنم، اینطوری میپاچم روی این بستنی. حالا بستنی من آماده شده. من ریختم توی ظرف، یه لایه پارچمنت پیپر من میذارم روش که وقتی که گذاشتم توی فریزر این برفک نمیزنه. درشم میبندم. بستنی من 3 ساعت توی فریزر بوده. حالا من بازش میکنم و بعد سروش میکنم. به به به، چه بستنی شد. من یکم از این بستنی‌های خوشمزه رو برای خودم ریختم، میخوام بخورم ببینم چطور شده. اینجا من یک کمی پودر پسته دارم که میخوام روش بریزم. بعد یک کمی شیره زرشک دارم که روش میریزم. حالا میخورم ببینم چطور شد. به به به، خیلی خوشمزه است. حالا این بستنی خوشمزه رو به این صورت هم میخورن. میذارن یک کمی روی از این نون بستنی. عجب بستنی شده. به بعد به این صورت. به به، من میتونم 10 تا از اینا رو بخورم. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و حتما این بستنی خوشمزه رو درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.